محمد شیرالی اول مهر وارد دبیرستانی قدیمی توی محله‌ای شد و یه راست رفت پیش مدیر و گفت میخوام اسم بچه‌مو توی مدرسه بنویسم. مدیر گفت الان که دیره. محمد شیرالی در اومد که میدونم ما تازه اساس کشی کردیم، قرار نبود اینطوری شه، یه کاریش بکنیم. مدیر مدرسه یه دستی به ریشش کشید. از اینا بود که نمیفهمیدی آدم درستیه یا از اون مادر قبای روزگاره. گفت بذار ببینم، الان که زنگ تفریحه، شلوغم. محمد شیرالی بیرون اتاق 1-2 دقیقه صبر کرد. این ور اون ور رو نگاه کرد. حس کرد کسی حواسش نیست، جیم زد طبقه بالا. وقت تلف نکرد. سری چپید تو اون کلاسی که مد نظرش بود. میز سومو دید که هنوز با گوشه کنده شده خودنمایی میکرد. همون سالا با یکی از بچه‌های کلاس به خاطر مهران دعوا کرده بود. مهران حالتهای دخترونه زیاد داشت. بچه‌ها هم دست میگرفتن و اذیتش میکردن. ولی محمد شیرالی دیوونه مهران بود و بالاخاش در میومد. هنوز شعرهای مهران رو میز بود. شعرهای واقعاً درخشان. ولی عجیب ماجرا این بود که همه رو به اسم شاملو مینوشت. یه قسمتایی از شعرها هم چون میز کنده شده بود نصف نیمه بودن. دلیل کنده شدنش هم این بود که درست روز اول مهر سال سوم دبیرستان که 2 سال از رفاقت اونا میگذشت، یکی به مهران متلکی میگه و محمد شیرالی هم کله طرف رو به میز میکوبونه. اون وقت هم میز میشکنه هم کله طرف. محمد شیرالی رو همون روز اخراج میکنن و اونم همون جوری که داشته با پیرهن پاره از در مدرسه میرفته بیرون، رو به مدیر مدرسه داد میزنه آقای مدیر، کلامم بیفته دیگه نمیام اینوری، اسهالم بگیرم تو این سگدونید نمیرینم. ولی بعد این همه سال زیر قولش زده بود و برگشته بود. همینطور غرق افکارش بود که یهو زنگو زدن. اومد از حیاط جیم بزنه که یهو بلندگوی مدرسه به صدا در اومد. محمد شیرالی دفتر، محمد شیرالی دفتر. تو دفتر مدیر گفت فکر کردی نشناختمت؟ شیرالی پوزخند زد که فکر نمی کردم هنوز زنده باشی و اینجا رو ول نکرده باشی. مدیر گفت اومدی تلافی؟ اسم بچه نوشتم بهانه بود ها؟ شیرالی گفت نه، واقعا اومده بودم اسم بچه‌مو بنویسم. بچه من و مهران. البته مهران الان اسمش دیگه نازنینه. بعد عکس زن شده مهران رو نشون داد. واقعا خوشگل بود. پشت عکس هم مهران نوشته بود بهار آمد و ماند، خزان یادش رفت که برگردد. شاملو. Now I have children of my own. They ask their father, what will I be? Will I be pretty? Will I be rich? I tell them tenderly, que sera, sera. Whatever will be, will be. The future's not ours to see. Que sera, sera. What will be, will be. Que sera, sera.